بینوایان، شان والچان تصمیم گرفت دنبال کوزت بفرسته. این کارو به خاطر فانتین که حالش روز به روز بدتر میشد انجام میداد. بعد یه روز اتفاقی افتاد. مردی به نام پشتوان زیر دلیجان کهنش مونده بود و فقط جان میتونست دلیجانو بلند کنه. ولی ژاور اونجا بود و اعمال و رفتار ژان والژانو زیر نظر داشت. خواهش میکنم یکی کمکم کنه، یه نفر به دادم. نمیشه نجاتش داد، فقط ژان والژان میتونه مثل یه جک انسانی زیر اون دلیجان قرار بگیره و بلندش کنه. خواهش میکنم، بهتون التماس میکنم نجاتم بدید. خدایا چه عذابی میکشم، آخه یکی از شما بیاد منو نجات بده، من از این وضع نجات بدید. چیکار میخواد بکنه شهردار مسته؟ چیکار میخواد بکنه؟ چه ساکه چه ساکه، حتماً موفق. خیلی عجیب. نمیشه کرد؟ یه چیزی بدیم بذارم رو شونه‌هام، حس میکنم زانوام داره خورد میشه. بگه من، بگه. سب بیاین باید بکشیمش بیرون. بیاین کمک کنید، زود باشید. اگه مادرت میاد دیدگاهی بمونه میگه. چرا وایسادین؟ زود باشین بیاین کمک کنید. بیاین کمک کنید. بکشیم. زنده باد شهردار مادر. زنده باد شهردار مادر. زنده باد. خیلی متشکرم. واقعا متشکرم، اینو هیچ وقت فراموش نمی کنم آقای شهردار. من مدیون شما هستم، امیدوارم خداوند همیشه یار و یاور شما باشه، امیدوارم همیشه سالم و سرحال باشین آقای شهردار. دیگه هیچ تردیدی نیست، اون خود ژان والژانه. شک و تردید تبدیل به یقین شد. اون شب ژاور نامه‌ای به اداره مرکزی پلیس در پاریس نوشت و شهردار مادن رو متهم کرد. وضع فانتین روز به روز بدتر می شد. در ضمن از سناردیه که کوزت رو سرپرستی می کرد هیچ خبری نبود. کوزت گویا تو داشتی خواب کوزتو میدیدی. آقای شهردار، کوزت هنوز نیومده، خبری ازش نیست. به زودی میرسی اینجا، تو نگران اون نباش، کمی استراحت کن. نمیدونم چرا اینقدر طول کشید. ای کاش دخترمو زودتر میفرستادم. البته تناردی قصد نداشت کوزتو بفرسته. صبح به این زودی داری چیکار میکنی؟ یه صورت حساب 500 فرانکی تنظیم میکنم که برای فانتین بفرستم. خیال میکنی در مقابل 300 فرانک ناقابل کوزت از دست میدم ها؟ ولی قبلا تمام مخارج اون بچه پرداخت شده. باید مغزتو به کار بندازی. مخارجی که برای دوا درمون اپونین و آزلما کردیم میذارم پای فانتین. برای صورت حساب اسم کوزت نوشتم، نگاه کن. راستی که چه آدم زبلی هست. هر دو از یه با ماشیم جانی تو. کوزت بزرگتر و زیباتر شده بود ولی کاملا خسته و رنجور به نظر می‌رسید. آیا فانتین میتونست باور کنه که این بچه لاغر و ژنده پوش دختر خودشه؟ صبح بخیر پرنسس من. تنها دوست کوزت این پرنسس عروسکی بود که پشت ویترین مغازه اسباب بازی فروشی قرار داشت. تو همه چیزو میدونی پرنسس. خواهش میکنم بگو برای مامان من چه اتفاقی افتاده، چرا نمیاد منو از اینجا ببره؟ کوزت بازم که داری ول میگردی، همه جا رو باید جارو بکشی، بچم پنجره ها رو تمیز کن، سطلم آب کن. دعا کن مادرم زودتر بیاد منو ببره. فعلا خدافظ. این تناردیه حرف حساب سرش نمیشه، مرتب صورت حساب میفرسه. مجبورم خودم برم کن.
کوزتو بیارم. بیا تو. جناب شهردار، من اشتباه وحشتناکی کردم، فوراً اخراجم کنید. بگو ببینم چی کار کردی؟ به اداره مرکزی پلیس در پاریس گزارش دادم که شما ژان والژان هستید. خب بعدش چی شد؟ هیچی، اونا به من خندیدن. عالی جناب، گویا ژان والژان حقیقی قبلاً توقیف شده و قراره که فردا در آراس محاکمه بشه. که اینطور؟ خب اون مرد خودش چی میگه؟ آیا اعتراف کرده؟ نه، اون انکار میکنه، به هیچ وجه قبول نداره. میگه اسم شان ماتیو، نه ژان والژان. عالی جناب، به خاطر این اشتباه بزرگ نباید منو ببخشید. خواهش میکنم فوراً منو مجازات کنین. من نباید همچین اشتباه بزرگی مرتکب میشدم. تو مرد سختگیری هستی جاوه. من آدمی هستم که نمیتونم از کوچکترین اشتباه صرف نظر کنم، حتی اگه خودم مرتکب شده باشم. عالی جناب، دربارش فکر میکنم. با بی صبری منتظرم. ببخشید. شان بعد از رفتن جاوه ساعتها توی اتاقش نشست. فکر میکرد چی کار باید بکنه. باید اعتراف کنم و شان ماتیو رو نجات بدم. نمیتونم بذارم مرد بیگناهی تا ابد زندانی بشه. ولی مامان اگه من زندانی بشم، به سر مادر و بچه بدبختش چی میاد؟ تکلیف کوزت چی میشه؟ برای اون مادر بچه چه اتفاقی میفته؟ بعد از این کی از اونا نگهداری میکنه؟ اگه من اعتراف کنم، فانتینو کوزت هیچ وقت خوشبخت نمیشه. تمام مدارک ژان والژان بودن رو از بین میبرم. اونا رو زیر خاک مخفی کن. اسخف مریل رو از یاد ببر. گذاشته رو فراموش کن. شان ماتیو حالا ژان والژانه. بله، تو همون ژان والژان هستی. تولد دوباره یا برحال اشتباه بود. هم از این که تو این بهش بمونم و یک شیطان بشم، برگشتن به جهنم و فرشته شدن رو انتخاب کردم. من اعتراف میکنم، من اعتراف میکنم. بدون اینکه منتظر طلوع آفتاب بشه، ژان سوار کالسکه شد که به آراس بره. کارتون در آراس باید خیلی مهم باشه که با این عجله میری. حس میکنم به عنوان یک انسان باید هر طور شده وظیفه‌ام رو انجام بدم. بله میفهم. مواظب به خودتون باشین. شان تنها ناجی فانتین و کوزت داشت اونا رو ترک میکرد، ولی قلبن خیلی براشون دل واپس بود. کوزت نمیدونست مادرش مریضه. امروز در حالی که از صبح زود مشغول کار بود، انتظار میکشید مادرش بیاد اونو ببره، ولی هرچی انتظار کشید بیهوده بود. هیچ کس نیومد اونو به دیدن مادرش ببره.